غذایشان را انداختند پیشم، نان خشکایشان. سلام به تو دوای دردم، سلام بریم خرابه، خوابم نمیبرد که دست تو بالشم نیست. سلام دیدی دختر رو دست بابا میخوابه؟ بابا یتیم یعنی دست نوازشم نیست. باید بگیرم امشب دیوار را نیفتم. عمه حواسیم است اینجاست تا نیفتم. بابا حتی توان ماندن از بال من نیاید. امام رضا ببخشن منو، گفتی به زجر دیگر دنبال من نیاید. بابا من دوست دارم این را. چیه این زخم را که اینجاست، ردی که بر رخم هست نقش نگین باباست. بگم داری گریه میکنی؟ دیدم چقدر رویت تغییر کرده بابا، علتشو نمیگم. دیدی که با گلویم زنجیر کرده بابا، خودمو کشته بابا. تمام کردند وقتی غذایشان را انداختند پیشم، نان خشکایشان. کوچکتر از من اینجا این دختران ندیدن. دائم بلند کردن بر من صدایشان. بابا من روی خاک بودم، تو روی خاک بود. زحمت به خود ندادن هر بار پایشان را. بگم همه تا اون آخر خودشونو بزنن پیش لبان خشکت. آن کس که آب میریخت دیدم کنار تشت است. وقتی شراب زنگی به سویم آمد، اما به زینبت خورد. افتاد پیش پایم سنگی که بر لبت خورد. چند تا سنگ عمه امام زمان تو خرابه چید کنار هم. زینب میگه بدنشو خوابوندیم. زن قصاله تا اومد گفت من دست نمیزنم، من بچه دارم خانم، این مریضه، من مریض میشم، من خانواده دارم، من دست نمیزنم به این بچه. این رد چیه پشت کمرش؟ یه به ام کلثوم بلند گریه کرد. اسما میگه داشتم آب میریختم، دیدم علی داره بلند گریه میکنه. گفتم آقا آروم باش، حسن داره دق میکنه. گفت اسما خونه تازه هنوز پهلوش.